بلا تکلیفی پناهجویان در مرز یونان و ترکیه به یک بحران انسانی مبدل شده است. در پی حمله هوایی روسیه به نیروهای ارتش ترکیه در ادلب و کشته شدن تعدادی از آنها، اردوغان دیکتاتور ترکیه بار دیگر از پناهندگان و پناهجویان به عنوان کارت فشار به اروپا استفاده پلیدی کرده است. با دستور دولت ترکیه نزدیک به 100,000 پناهجو از جمله کودکان، زنان و سالمندان راهی مرزهای یونان شدند. اما این پناهجویان از اواخر ماه گذشته در مرز یونان عملاً راه پس و پیشی ندارند. آنان در وضعیت بسیار نامناسب و دردناکی به سر میبرند. صدای نو 2 روز قبل با خانم ژینو، یکی از پناهندگان در مرز یونان، گفتگو کرد که طی آن ابعاد بسیار وخیم پناهجویان را به تصویر میکشد و تقاضای کمک و استمداد دارند. خانم ژینو، بسیار سپاسگزارم که دعوت صدای نو برای این گفتگو رو پذیرفتید و مهمان برنامه ما شدین. ابتدا لطف کنید اگه میشه مقداری از وضعیت خودتون و سایر پناهجویان برای ما و شنوندگان بدین و تصویری رو به ما دست ما بدین. کجا قرار دارین؟ وضعیت زیستی شما چگونه است؟ حالا در چه وضعیتی قرار دارین؟ سلام و درود خدمت شما. ممنونم از این که من رو در برنامه‌تون دعوت کردید. من ژینو هستم، همراه همسرم و 2 تا از بچه‌هام، یعنی 2 تا پسرام اینجا هستیم. الان 16 روز ما توی این مرز گیر افتادیم و هنوز هیچ کاری برای ما انجام نشده. من دقیق اسم مرز رو نمیدونم، ولی مرز پازارکوله. ما در اون مرز گیر افتادیم و وضعیت امنیتی نداریم اینجا. وضعیت امکانات اولی اصلا در اینجا مهیا نیست. وضعیت زیستی خیلی بدی داریم. ما الان زیر نایلون هستیم، حتی چادر هم نداریم. 2 تا نایلون رو ما به عنوان سرپناه برای خودمون درست کردیم. الان هم از شب بارندگی شدیده و ما همه خیس شدیم اینجا. اصلا نه وسایل بهداشتی هست اینجا، نه بچه ها میتونن حمومی انجام بدن، نه خود ما، و نه امکانات بهداشتی برای ما زنها اینجا هست. وضعیت امنیتیمون اصلا خوب نیست اینجا. دولت ترکیه خودش مرزا رو باز گذاشت و اداره مهاجرت شهری که من توش زندگی میکردم خودش به ما گفت که برید، مرزا بازه، اینجا نمونید و برید. ما هم به خاطر حرف اداره مهاجرت، همون گوش ادارسی که بهش میگن، ما اومدیم اینجا. یعنی ما اصلا زمانی نداشتیم برای فکر کردن. تقریبا 2 ساعتی طول کشید که ما اومدیم اینجا. 10 ساعتی طول کشید که ما رسیدیم اینجا. الان 16 روز ما اینجا داریم مثلا زندگی میکنیم. در یونان کامل بسته شده. هیچ اتحادیه اروپا و کشورهای دیگه اصلا از ما حمایتی انجام ندادن. دولت ترکیه نمیذاره خبرنگار بیاد اینجا و اگرم مثلا اومده اینجا، چیزایی رو که باب میل خودشون بوده منتشر کردن. چیزایی که ما پناهنده ها بهشون ابلاغ کردیم اصلا خبرگزاری نشده، اصلا منتشر نشده. چیزایی که بدبختیایی که ما اینجا میکشیم، هر شب، هر روز، هر ساعت اینجا گاز اشکاور میندازن. دولت ترکیه به یونان میندازه، یونان هم به ترکیه میندازه. چند شب قبل اصلا تیراندازی میکردن. من گوش بچه‌هامو گرفته بودم با پنبه چیزی، یعنی همه این کار انجام داده بودن که بچه‌ها نترسن. الان نمیدونم از صدای من مشخصه یا نه. من آسم شدید دارم، مشکل ریوی دارم، حالا مثلا اینجا خوب نیست، مشکل تنفسی دارم. هر بار که گاز اشکاور میندازن من حالم خیلی بدتر میشه. چند روز قبل حال من بد شد، با آمبولانس من رو بردن یه جای تقریبا مثلا مثل کمپی چیزیه. اصلا اونجا اکسیژن نبود که برای من انجام بده. اصلا اکسیژنی نبود که مثلا تنفس من نرمال بشه. یه دستمال آوردن، نمیدونم کلونیا چیه، با اون دستمال مثلا خواستن تنفس به من بدن. حال من بدتر شده. ما از روزی که اومدیم اینجا از بی احترامی بگید، چه میدونم تحقیر، توهین، هر روز اتوبوس میارن توی این محوطه، میگن سوار شید، ما میبریم، ما شما رو میبریم استانبول، میبریم آنکارا، هر جایی که خودتون بخواید. به قول خودشون وداوا، یعنی پولی ازتون گرفته نمیشه. در حالی که خیلی از اتوبوسایی که پناهنده ها خسته شدن اینجا بردنشون اصلا نرسیدن به مقصد. مرزای دیگه اونا رو ول کردن و به زور سوار قایقشون کردن، انداختن یونان. یونانم
وسایلشون رو ازشون گرفته، کتکشون زده، بهشون توهین کرده و پا برهنه بدون لباس دوباره سوار قایقشون کرده و انداخته توی خاک ترکیه. اصلا معلوم نیست چه سرنوشتی در انتظار ماست. ما نمیتونیم برگردیم شهر خودمون چون کملیکای ما رو باطل کردن. پرونده ما احتمالش از بسته شده باشه. الان من 6 سال ترکیه‌ام، قبولی یوئن گرفتم. پرونده من در بخش کشوری از تاریخ 17/7/2017 پرونده ما در بخش کشوری، ولی هیچ کشوری به ما داده نشده. واقعا خسته‌ایم، مریضیم، توانی نمونده برامون این زندگی سخت و طاقت فرسا رو ادامه بدیم. همه پناهنده‌ها اینجا بچه دارن، از بچه 1 ماهه بگی تا بچه 18 ساله. اینجا اصلا وضعیت خوبی نیست، امنیت نداریم. هر لحظه امکانش هست ما دیپورت بشیم. منی که دیپورت ایران بشم وضعیت من خیلی بدتر از این میشه. من نمیتونم برگردم کشور خودم، مجبورم اینجا بمونم تو این وضعیت، تو این شرایط. الان ویروس کرونا آمده، اصلا وضعیت بهداشتی ما صفره. اگر 1 نفر اینجا کرونا رو بگیره همه میگیرن، یعنی منتقل میشه. مخصوصا کسایی که مشکل تنفسی دارن، مشکل قلبی دارن، اینجا احتمالش خیلی بالاست که ما مثلا دوچارش بشیم. اصلا ماسکی به ما نمیگن که ما پیشگیری کنیم از این بیماری. ژینو خانم ببخشید، بنا به گزارشاتی که اوایل مخابره شد، ظرف 3 هفته گذشته حداقل در همون روزهای اول گزارش شد که بیش از 75,000 پناهجو عازم مرزهای یونان شدند. در نقطه‌ای که قرار دارین حدوداً چند پناهجو، چند صد نفر یا چند هزار نفر اونجا قرار وجود داره؟ 20,000 شاید، من بگم بیشترم، چون خیلی پراکنده میشینن، یعنی یه جای مشخص نیست اصلا. یعنی الان ما توی جنگلیم. قبلش مثلا روز اول که اومدیم اصلا انقدر درخت بود اینجا مشخص نبود چند نفریم، ولی الان به خاطر ازدحام جمعیت، به خاطر اینکه جمعیت خیلی زیادتر از اون آماریه که ابلاغ میشه، اصلا درختی نمونده اینجا. به خاطر سرما درخت‌ها سوزونده شده اینجا، یعنی محیط زیست هم به خطر افتاده اینجا. مجبوریم ما مثلا از سرما میمیریم اینجا اگه آتیش روشن نکنیم. ولی جمعیت بالای 30,000 نفره، یعنی توی نقطه‌ای که ما هستیم 30,000 نفره. به غیر از اونایی هم که توی ادیرنه گیر افتادن، پلیس اونا رو گرفته و معلوم نیست دیپورت استانبول میشن یا دیپورت کشور خودشون. یعنی آمار خیلی بالاتر از اونی که فکرش هم بکنید. شما به درستی به مشکلات زیستی خودتون، پناهجویان و به ویژه احتیاجات ویژه‌ای که زنان دارن اشاره کردین. مسائل غذایی، پوشاک، سرپناه و مسائل ویژه، نیازهای ویژه خانم‌ها، مسئله استحمام کودکان و این مسائل چگونه برقرار میشه؟ به ویژه من هفته گذشته قرار بود با شما گفتگو کنم، ولی با توجه به اینکه شما تلفنتون رو نتونستین شارژ بکنید، نتونستیم این گفتگو انجام بگیره. مثلا شارژ تلفن که شما با دنیای خارج ارتباط داشته باشین و این جزء ضرورتایی که وضعیتتون رو گزارش بدین، این مسائل رو میشه شما اندکی توضیح بدین لطفاً؟ چگونه این احتیاجات رو برآورده میکنید؟ ما قبلش تقریباً 3 تا حالت دکی بود، نمیدونم چی بود، اینجا درست کرده بودن ساعتهای به خصوصی. مثلا میتونستی، اونم صف دور و دراز، باید وای میسادی تا مثلا یه 10% تلفنتو شارژ میکردی. ولی بعدش به خاطر اینکه نخواست دولت ترکیه خبرگزاری بشه وضعیت پناهجویا، پناهنده‌هایی که اینجا گیر افتادن به خارج از این مرز گزارش داده بشه، کلا سیماشو قطع کرد. قبلا میذاشت بری، تقریبا یه روستایی نزدیک ماست، من نرفتم به خاطر مریضی که دارم، 4 کیلومتر از ما دوره، باید پای پیاده بری، پای پیاده برگردی. خیلی یا قاچاقی میرفتن، ولی الان نه، الان میتونی بری. اثر انگشت باید بزنی، اثر انگشت میزنی خارج میشی، اثر انگشت میزنی وارد میشی، بدون اثر انگشت نمیتونی بری. الان شوهر من امروز داروی من تموم شده بود، من داروی آسم مصرف میکنم، مشکل گوارشی دارم، باید داروامو حتما مصرف کنم. شوهر من رفت توی صفم وایساده بود، نذاشته بودن بری، گفته بودن قبلا رفتی نمیتونی دیگه از این به بعد بریم. تقریبا یه 4 ساعتی باید توی صف وایسی، تقریبا از 4 ساعت شروع میشه تا 7 ساعت 8 ساعت توی صف وای میسی. از آخرم میگن
نمیتونی بری، باید برگردی. یعنی نمیذارن اصلا بری. توی روستا هم که چند روز قبل یکی از پناهنده ها رفته بود، تلفن‌ها رو گرفته بودن ازش، چون تلفن‌ها رو شکسته بودن، نمیذارن شارژ کنی. اصلا پسر من هفته قبل همسرم برد همون روستا یکم مواد غذایی چیزایی مثلا اینجا بهمون نمیدن، اصلا میوه بهت نمیدن، چیزایی که خاصیتی ویتامینی برای بچه داره نمیدن بهت. فقط چی بهمون میدن؟ یه دونه کنسرو لوبیا، آب میدن، ساندویچ کالباس و مثلا این چند روزه صابونی شامپوی بهت میدن، اونم توی یه صف دور دراز باید وایسی، از آخر وقتی که تو میرسی نمونده. یعنی به اندازه نفرات نمیارن، اصلا بهت نمیرسه. اصلا وضعیت استحمام هم اینجوریه، اصلا استحمامی نیست، حموم نداره اینجا. دستشویی کانیکس آوردن، 6-7 تا کانیکس آوردن. خب 6-7 تا کانیکس چطور به این همه زن برسه؟ واقعا وضعیت زنا از لحاظ بهداشتی صفره، وضعیت بچه‌ها از لحاظ بهداشتی صفره. از روزی که ما اومدیم اینجا 16 روز 17 روز ما هنوز حموم نکردیم. فقط تونستیم یه دونه بطری روی آتیشی که ما گرم می‌کنیم، هر روزی که توی روز مثلا هواش خوب بوده، آفتابی بوده، یه بطری رو آب ما گرم کردیم، تونستم موهای بچه‌هامو شستم. یعنی نتونستن استحمام کاملی رو انجام بدن. اصلا وضعیت لباسشون خیلی بده. من فقط 2 دست لباس آوردم واسه بچه‌هام، بقیه پناهنده‌هام دقیقاً همینجوریه. ما فکر می‌کردیم در یونان باز ما میریم نمیمونیم تو این جنگل، ولی اصلا لباس نیست بپوشیم، همون لباسای کثیف خیس میشه، میزنیم روی درخت خوش میشه، دوباره بچه‌ها میپوشونن و اصلا معلوم نیست این بچه‌های ما مریض هستن مریض نیستن. وضعیت بهداشتیشون اصلا صفره، وضعیت خورد و خوراک صفره، بهمون اصلا امکاناتی ندادن. الان ما زیر بارونیم، تا نصفه خونه ما همون نایلونی که من میگم کلن آب، الان پای ما توی آب خیسیم. ما همه پناهنده ها اینجوری هن. یعنی ما یه دریاچه نزدیکمونه، اگه بارندگی شدید باشه احتمالش خیلی بالاست که آب دریاچه بیاد بالا کلن جنگل آب ببره. و وضعیت ما چی میشه؟ کی از جوابگو باشه؟ چه سازمان حقوق بشری از ما پناهنده های بدبخت که اینجا گیر افتادیم دفاع میکنه؟ اصلا صدای ما خفه شده، صدای ما به گوش جهانیان نمیرسه. از شما خواهشمندم مشکلاتی که من براتون بازگو کردم، یعنی این فقط این چیزایی که من گفتم 1% از مشکلات ماست. مشکلات ما خیلی زیاده. از شما تقاضامندم مشکلاتی که من الان برای شما گفتم به گوش همه برسونین. از سازمان ملل تقاضامندم به ما رسیدگی کنن، از اتحادیه اروپا، از کشور کانادا، از استرالیا، از آمریکا تقاضا دارم. ظرفیت 30,000 40,000 پناهنده ظرفیتی نیست این کشورها نتونن بین خودشون تقسیم کنن. ما پناهنده ها رو طبق اولویت میخوان، طبق این که چه میدونم وضعیت بیماری هست میتونن به ما کمک کنن. الان ما خانواده ایم، 2 تا بچه دارم، پسر کوچیکی من هنوز 3 سالش نیست، شیر میخوره، 2 سال و 11 ماهشه. خب اینجا چطور من براش این امکانات فراهم کنم؟ وضعیتش خوب نیست، مریضه، الان سرماخوردگی گرفته. من دیروز پسرم رو بردم میگم مریضه، بهش دارو بدید. یه سرنگی آوردن مثلا تقریبا 3 cc فقط شربت بهش دادن همون. خب باشه بچه من تب داره، نصف شب من چیکارش کنم؟ خب چطور به من یه دارویی نمیدید؟ اصلا امکانات پزشکی نداره، امکانات بهداشتی نداره، خورد و خوراک نداریم، امکانات اصلا همه چی اینجا یعنی اصلا ضعیف نیست، اصلا اینجا وجود نداره. آیا سازمان ملل اونجا حضور داره؟ ببخشید تا الان کسی نیومده، نه سربازی نه ژاندارمایی نیومده به ما رسیدگی کنه. تقریبا هفته قبل، من نمیدونم این خبر واقعیتی یا نه، ولی این خبر به گوش همه ما رسیده که اینجاییم. یه دختر بچه 13 ساله چند روز قبل جسدش رو توی جنگل پیدا کردن، بهش تجاوز شده، کشتنش. مشخص نیست سوری بوده، عراقی بوده، کی بوده، اصلا هویتش معلوم نبوده. وضعیت امنیتی ما زنان اینجا اصلا صفره. ما واقعا نمیتونیم اینجا زندگی کنیم. خود من وقتی میخوام برم کانیکسای طبقه بالایی که ما الان کف هستیم، خیلی سرد جای ما خانواده ایم، نمیتونیم توی مجرد زندگی کنیم، مجبوریم یه جایی بشینیم که خانواده است. دستشویی که ما میریم تقریبا 1 کیلومتر پیاده رویه، حتما باید یه نفر با ما باشه بیاید. یعنی اینجا اصلا وضعیت امنیتی نداریم. برات مزاحمت درست میشه، از سرباز ترک بگی تا پناهنده‌ای که اینجا زندگی میکنن. مشخص نیست منی که زنم، منی که یه مادرم، 2 تا بچه دارم، تا کی میتونم توی این شرایط، توی این بدبختی دوام بیارم؟
وضعیت خیلی بحرانی داریم. ما از همه تقاضامندیم، از اونایی که میتونن برای ما کاری انجام بدن تقاضامندم که از ما حمایت کنن و ما رو از این محیط کثیف و ناسالم نجات بدن. فقط تقاضای من اینه. و مسلما من تلاش خواهم کرد که صدای شما را به بهترین نحو ممکن، وسیع‌ترین نحو ممکن من انتشار بدم و در استرالیا نیز این رو به دفاتر سازمان ملل و حقوق بشر، نهادهای حقوق بشری برسونم. و اما ممنونم. نه خواهش میکنم. من براتونم عکس فرستادم، یعنی در حدی سلماش زیاده. بچهای من زیر یه پتوی خیس مجبورم ماساژشون بدم که گرمشون بشه. الان دوتاشون خوابیدن. خب نه آتیشی روشنه، بارندگی نمیذاره اصلا آتیش روشن کنی. ما زیر 2 نایلون گیر کردیم. الان اگه شارژم بمونه عکس این محیطی که من توش هستم براتون میفرستم، عکس بیرونم میفرستم که ببینید. من شارژم خیلی کمه، هر لحظه امکانش از خط بشه. به خاطر این نمیتونم فیلم چیزی بگیرم براتون بفرستم. ولی من فیسبوک کلا، یعنی فیسبوک اگه اسم من رو داشته باشید، فیسبوک من خبرگزاری کردم همه دقیقه به دقیقه ای که گاز اشکاور برای ما انداختن و وضعیت مناسبی نداشتیم. من همه رو منتشر کردم ولی کسی نبوده از ما دفاع کنه. واقعا شرایطمون سخته، واقعا شرایطمون بحرانیه. آیا سازمان ملل مأموری اونجا داره یا اصلا رسیدگی کرده یا اومده اونجا؟ اصلا نیست. سازمان ملل اصلا نیست. من سازمان ملل رو ندیدم، آسام رو ندیدم تو این چادرها. اصلا نیومدن به ما رسیدگی کنن. فقط کزلایی هست، همون هلال احمر. هلال احمر رفتارش با ما خوبه، ولی دیروز خود من به خاطر آسمم چند روز قبل توی صف من بیهوش شدم. منو با آمبولانس بردن. دکتر، همین دکتری که میگم زیر چادر است، بعد اون بهم گفتن دیگه نباید توی صف وایسی، امکانش هست خفه بشی، به خاطر اینکه هول میدن، به خاطر اینکه اصلا وضعیت بدیه. واقعا نمیتونی توی اون صف که 20,000 مردم توی صف وایسادن. خب من چطور میتونم با این وضعیت وایسم؟ دیروز من رفتم پلیس ترکیه، ژاندارما بهش میگن فلفل گرفته دستش، همون اسپری فلفل. میگه این اسپری فلفل رو میزنم، میگه این اسپری فلفل رو میزنم اگه نرید. چند دقیقه قبل من این کار انجام داده بود. زن حامله هست، بچه نوزاد هست. یه زنی اومده اینجا 4 روزه زایمان کرده، بچه از 4 روزه بوده. وضعیت بهداشتی اون زن چی میشه؟ وضعیت بهداشتی بچه 4 روزه چی میشه؟ نوزاده، شیر میخوره. خب آیا میتونه تو این وضعیت دوام بیاره؟ روز اولی که ما اومدیم اینجا یه بچه 2 ماهه به خاطر گاز اشکاوری که یونان و ترکیه انداختن از بغل پدرش پایین افتاد، به خاطر گاز اشکاور مرد. یه بچه 2 ماهه و یه بچه 6 ساله. 2 نفر سوری هم با چاقو به خاطر نمیدونم چی بود، مشکل بود، دعواشون شد. واقعا وضعیت روانی پناهنده ها اینجا خیلی یعنی اصلا به خاطر کوچکترین مورد دعواشون میشه با هم دیگه. چند روز قبل مردا رفته بودن چوب بیارن که آتیش روشن کنن. من و بچه هام و 2 تا زن دیگه که بچه کوچیک داشتیم، مردا اینجا بهمون حمله کردن. به خاطر چی؟ به خاطر یه درخت. نذاشتیم درخت روی چادر ما رو مثلا درخت روی چادر ما رو بزنن ببرن به خاطر آتیش. همدیگه رو زدن. من به پلیس گفتم. پلیس چیکار؟ پلیس 3 دقیقه بعد اون گاز اشکاور انداخت. جواب پلیس این بود به ما نیومد رسیدگی کنه ببینه آیا ما رو کشتن یا نه، وضعیت ما چجوریه، امنیت داریم یا نه. رسیدگی نمی‌کنن. اینا از خداشونه. ما به جون همدیگه بیفتیم، همدیگه رو بکشیم اینجا. کسی رسیدگی نمی‌کنه به ما.